سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان عزیز، امروز این مدل رو براتون آماده کردم که اسم مدل هست موج آب. ببینید شبیه موج آب میمونه و مدلی هستش که من تو لباسهای کودک برای بافتش از این مدل استفاده میکنم. مدل خیلی ساده و آسونی هستش و خیلی هم زیباست و برای بچه ها، لباس بچه ها خیلی مناسب هستش. تصمیم گرفتم که قبل از اینکه این لباس رو با این مدل رو توضیح بدم، اول یه مقدار مدل رو براتون ببافم، توضیح بدم و بعد ویدیو جدیدی که آماده میکنم شما دیگه این بافت رو بلد باشید. من برای این بافت 20 تا دونه سر انداختم برای توضیحش. ببینید وقتی که سر انداختم یک رج از رو بافتم، یک رج از زیر بافتم، مثل همین قسمت که برای حاشیه ابتدای کار این دو رج رو بافتم. برای این مدل باید 3 نکته رو رعایت بکنید که اول نکته این هستش که وقتی که میخواید مدل رو بندازید همیشه پشت کار باید به سمت خودتون باشه. خب الان اینجا پشت کار هستش و اولین دونه رو هم همیشه باید نبافته از میل خارج بکنید و این که وقتی که میخواید مدل بندازید دومین دونه همیشه از زیر بافته میشه و اینکه کل مدل ما از زیر هستش و به این صورت الان من شروع میکنم بافت رو. خب اولین دونه رو که گفتم باید در بیاریم نبافته، در آوردم و پشت کار هم به سمت من هست و دومین دونه هم که گفتم باید از زیر بافته بشه همیشه. خب اینی که از زیر بافتم یعنی موقعی که دارم مدل میندازم و بعد دونه بعدی نخ باید همیشه سمت زیر باشه، دونه بعدی نبافته از میل خارج میشه، دونه بعدی رو میبافم، دونه بعدی نبافته از میل خارج میشه، دونه بعد رو از زیر میبافم، دونه بعدی نبافته از میل خارج میشه. به همین ترتیب میبافم، نمیبافم، میبافم، نمیبافم، بافته میشه، نبافته خارج میشه، بافته میشه، نبافته و تا انتها. به همین شکل. اینجا این دونه در رفته، اول درستش بکنم. به این شکل. خب دونه قبلم نبافته بودم و دونه بعد بافته، دونه بعد نبافته و دونه آخر رو هم میبافم به این شکل. و رج بعد رجی هستش که این دو رج زیر رو بافته بودم. خب رج بعد همه دونه ها رو، دونه اول رو در بیارید نبافته و همه دونه ها از زیر بافته میشه. ببینید پیچ دونه ها رو باز بکنید، پیچ دونه ها رو باز بکنید و کل دونه ها رو از زیر ببافید. این رج کلا از 2 رج تشکیل شده، فقط یه تفاوتی داره که من اونو الان توضیح میدم. خب پس تمام دونه ها رو از زیر ببافید به این شکل. فقط حواستون باشه وقتی که به این 3-4 تا دونه آخر رسیدید، خب ببینید 3-4 تا دونه آخر که رسیدید نگاه بکنید که اون رج کدوم یکی از اینها نبافته بود. ببینید این که حاشیه بود هیچیه، این بافته شده است. الان اینو من از زیر میبافم، اینو میبافم. ببینید دومین دونه، سومین دونه نبافته هستش و حواستون باشه تو رجی که دارید مدل میندازید دونه ای رو که نبافتید حتما باید تو رج مدل بافته بشه. الان پس اگر از این سمت بشمارم 1 2 سومین دونه نبافته هستش که باید بافته بشه رج بعد. خب دوباره رسیدم به پشت کار، باید مدل رو بندازم. دونه اول رو در میارم، دونه دومم گفتم همیشه از زیر بافته میشه. خب بعد الان ببینید نگاه میکنم که دونه سوم بود که نبافته بودیم دیگه، درسته؟ الان باید بافته بشه. این دوتا که هیچیه. خب الان اینو من میبافم، پس دونه بعدی نبافته از میل خارج میشه. این رو میبافم، دونه بعدی نبافته، این رو میبافم،
دونه بعدی نبافته، میبافم، نبافته. به این ترتیب تمام دونه هایی که اون رج نبافته بودیم تو این رج بافته میشه. میبافم، نمیبافم، میبافم، نمیبافم، بافته میشه، نمیشه، بافته میشه، نمیشه، بافته میشه و دونه آخر هم بافته میشه. الان ببینید مدل ما خودشو نشون داده و این رجی هستش که همه دونه ها به زیر بافته میشه. پیچ دونه ها رو باز میکنم و همه دونه ها رو از زیر میبافم. به این ترتیب همه دونه ها از زیر بافته میشه. خب وقتی که رسیدیم به این 3-4 تا دونه آخر، ببینید این دوتا که هیچیه، این دوتا رو نگاه بکنید. الان این دونه است که رج قبل نبافته بود، یعنی 4مین دونه. میبافم همه رو از زیر و دوباره رسیدم به رج پشت کار و رج مدل. خب طبق اون چیزایی که گفتم دونه اول رو در میارم، دونه دوم بافته شده از میبافمش، دونه دوم رو از زیر میبافم و 4مین دونه بودش که نبافته بودیم و الان باید بافته بشه. خب پس اگر من الان این رو نبافم، این دونه چی میشه؟ بافته میشه. این رو نمیبافم، این رو میبافم، اینو نمیبافم، اینو میبافم، نبافته، بافته. و همیشه هم نخ به سمت زیر هستش. اینو بافتم، نمیبافم، بافتم، نمیبافم. به همین ترتیب تا آخر ادامه پیدا میکنه. اینو نبافتم، میبافم، نبافتم، دونه آخر بافته میشه. من یه چند رج رو همینطور توضیح میدم براتون. خب این رجی هستش که مدل مشخصه و باید همه دونه ها از زیر بافته بشه. پیچ دونه ها رو باز میکنم، همه رو از زیر میبافم. به این شکل. اینا همه تکراره که من دارم توضیح میدم. یکی دورش گفتم ببافم. خب رسیدم به 3 تا دونه آخر. دوباره دقت میکنم. ببینید دونه سومی هستش که نبافته بودم. الان همه رو از زیر میبافم. خب دوباره رسیدم به رج پشت کار که باید مدل بندازم. اولین دونه رو نبافته از میل خارج میکنم، دومین دونه از زیر بافته میشه. این سومین دونه بودش که گفتم یعنی نبافته بودیم که باید این رج ببافیم. خب پس میبافمش، نمیبافم، میبافم، نمیبافم. پس یک رج به این صورته، یک رج هم به اون صورت قبل هستش. یعنی یک رج به این صورت هستش که یک دونه که نبافته وارد میل میکنیم، دومین دونه هم که از زیر میبافیم، سومین دونه رو نبافته خارج میکنیم و بقیه دونه ها رو ادامه میدم. یک دونه از زیر نبافته، زیر نبافته، زیر نبافته، زیر نبافته، زیر نبافته، زیر نبافته، میبافم، نمیبافم، میبافم و دونه آخر رو هم میبافم. باید همینا رو هی تکرار بکنید. ببینید به این شکل در اومد. فقط حواستون باشه رج زیر رو که دارید میبافید به این 3 تا دونه آخر توجه بکنید که البته یه چند رج که ببافید اصلا نمیخواد این کار رو هم تکرار بکنید، ولی چون اول کار هستش و تازه دارید یاد میگیرید حواستون باشه وقتی که رج زیر رو بافتید این 3 تا دونه آخر یا 4 تا دونه آخر رو نگاه بکنید، ببینید چندمین دونه هستش که نبافته هستش و به همین صورت بافت رو ادامه میدیم. این هم مدل موج آب. امیدوارم که شما هم ببافید، لذت ببرید و تو بافت لباس ها از این مدل استفاده کنید. دوستان عزیز
شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.